خب سلام رفقای عزیزم، وقتتون بخیر. که چه روز قشنگی امروز. خوش اومدید بچه ها به پارت اول از واکتروی بازی بتمن دشمن درون. همونطوری که دارید الان روی صفحه میبینید، بازی که پارت اولش رو حدوداً 3 سال پیش روزای اول کانال گذاشتم. وای که چقدر زمان زود میگذره بچه ها و خیلی مورد استقبال قرار گرفت. واقعا از توقع خودم خیلی بیشتر بود. الان میخوایم بریم دوره هم واکتروی نسخه دوم استارت بزنیم و این بار توی 10 تا پارت، نه توی 5 پارت برخلاف بازی قبلی. میخوام هر اپیزود بازی رو که مثل بازی قبلی هم 5 اپیزوده، این بازی هم 5 اپیزوده، توی 2 پارت براتون برم و امیدوارم کلی حال کنیم که مطمئنم اینطور خواهد بود. رفقا ببخشید منم الان اول صبح یه ذره استرس دارم، نمیدونم چی میگم. بریم برای شروع کار ببینیم ادامه ماجراجویی بتمن و آلفرد و کت‌وومن و حالا جان دو از بازی قبلی هم جوکر خودمونم توی این بازی هست قراره چی کارا بکنیم. من واقعا هیجان دارم بچه‌ها. بریم برای شروع کار، زره روی سر و بازی رو آغاز میکنیم. رفقا فقط خواهشی که ازتون دارم کامنت بدید، ویدیو رو همین الان لایک کنید و کاملا سابسکرایب کنید. این خیلی برام مهمه رفقا. زره روی سر، بریم که این واکتوری طوفانی رو شروع کنیم. وای به به، چه حس و حال دلنشین و قشنگی هم داره این موسیقی ساده ولی در این حال دوست داشتنی بازی که داره پخش میشه. بریم. به به رفقا، خیلی خوشحالم که بعد از واکتوری نسخه اول داریم این یکی رو با هم دیگه میریم. و البته اگه نسخه اول ندیدید سریع اول برید واکتوری اونو ببینید بعد بیاید اینجا. نمیشه که اینجوری اونو ندیده بخواید بیاید اونو ببینید. اونو برید ببینید، همه ای واکتوریاش کامل هست با زیرنویس و متون فارسی وبسایت گیمساب و این نسخه هم دقیقاً همینطور کار وبسایت گیمساب عزیز. خب اول از همه تنظیماتو خیلی سریع چک کنیم بچه‌ها. چیز خیلی خاصی هم توی تنظیماتش نداره که بخوام بهتون نشون بدم، فقط صدا و اینا کم اوکی. زیرنویس هم گذاشتم روی بزرگ که راحت تر بشه خوند و رزولوشن هم 1080. همینجا بودیم دیگه، درسته. روشنایی بازی رو هم یه مقداری بالا بردم که اگر اون جایی که هستید خیلی روشنه راحت بتونید ببینید، چون این جایی هم که خود من دارم ضبط میکنم میبینید که چقدر روشنه. کلا یه ور صورتم و جلوش همه نور زیادی افتاده و روشنه. بذار ببینم، شاید یه ذره، یه کوچولو، نه خیلی شد دیگه. خوبه، همونی که بود خوبه. و گرافیک بازی هم تا ته بالاست. خب بازی هم گرافیک خیلی خاصی نداره و تو سال 2017 الان که دیگه دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، اولای 2024 7 سال پیش دقیق اگه بخوام بگم 6 سال و نیم پیش، البته به صورت اپیزودی عرضه شد. اپیزود اولش فکر میکنم مرداد سال 96 عرضه شد و اپیزود پنجم و آخرش فکر میکنم فروردین 97 بود. بریم رفقا، نامردی و بی‌انصافی نکنید، بمونید با من تا پایان این سری واکتوروها. 10 هفته شیرین رو کنار هم داشته باشیم و کامنت بدید دور جون امواتتون. یکم کامنت بدید، به من انگیزه بدید کانال رو بهتر کنیم. بریم بچه‌ها. این نسخه سایه‌ای هم که ببینید دقیقاً خودم نمیدونم چیه، فکر کنم یه افکت خیلی خاصی میندازه روی تصاویر بازی و یه مقدار تغییرش میده، ولی خب چیز خیلی جالبی نیست که الان توی واکتورو بخوام برم سراغش. مدت‌ها بعد از عرضه بازی این نسخه سایه عرضه شد که واقعاً هم چیز خاصی نیست. بریم نسخه عادی رو بازی کنیم. بسیار خب، قسمت اول معما. یه دقیقه بذار ببینم، نباید اول سیوای من از من میپرسید؟ این قسمت هنوز شروع. بذار اینو من حذف کنم، یه سیو. چون تا اونجایی که یادم اول بعد از زمان میخواست که انتخابای فصل اول رو براش توضیح بدیم که چی کار کردیم، که ما هم الان دقیقا میخوایم همین کار بکنیم. رفقا برید اول واکتوری فصل اول رو ببینید اگر ندیدید لطفاً، چون الانم تا آخرین باری که من چک کردم به جز پارت دومش هر 4 پارت دیگهش جزو 10 ویدیوی برتر کانال از نظر بازدید بودن. حالا درست شد.
بتمن ده نمیویدین. دوباره ازتون درخواست میکنم رفقا عزیز تا پایان واکتوری بازی دشمن درون با من بمونید و کامنت بدید. اگر واکتورو، گیم پلی یا هر چیزی از هر بازی میخواید یا حتی ویدیویی که خیلی ربطی به گیم نداشته باشه میخواید، کامنت بدید برام بنویسید و من اگه بتونم حتما براتون درست میکنم و میذارم. فداتون بشم بچه‌ها. خب انتخاب کن که چطور داستانتو شروع کنی. بتمن دشمن در رو میشه عنوان یه داستان جدید شروع کرد یا با ادامه انتخابای فصل اول و ما میخوایم داستان خودمونه که توی واکتوروهای بازی قبلی با هم با هم جلو بردیم و شما هم حتما اونا رو دیدید بسازیم. ادامه داستان خودم. داستان من تا به اینجا میخوام بازسازیش کنم رفیق. بسیار خوب. اون موقعی که بچه‌ها فرزندان آرکام حمله کردن و که یادتون هست آخر پارت دوم واکتوری بازی قبلی من یادمه که متوقف کردم بازی و یه عالمه فکر کردم که کی رو نجات بدم و آخر سر ترجیح دادم که هاروی رو نجات بدم. یادتون که هست بعدش هم خیلی عذاب وجدان گرفتم، ولی خوشبختانه سلینای عزیز که در اعماق ته قلب من جا داره هیچیش نشده، نجات پیدا کرد و بعد اومد کنار هم که اوقات خوش شیرینی رو با هم گذروندیم و البته آخر سرم که ما رو ناکام رها کرد و رفت. امیدوارم توی این بازی بازم بتونیم ببینیمش. جدا امیدوارم بچه. اصلا اگه نباشه انگار بازی ناقصه. من هاروی رو نجات دادم. درسته، من از هاروی حفاظت کردم و سلینا تیر خورد. هاروی خدا ببینید بچه ها بازی مستقیما دستشو گذاشته روی قلب ما، داره فشار میده روی نقطه ضعف ما. قلب پر از عشق و امید و علاقه ما گذاشته و داره فشار میده. خب من که این کارو کردم بازی نکنه فکر کردی تو رگای من به جای خون رب کوچه فرنگی جریان داره. حتما تو که راست میگی. خدا ببینید بچه ها واکتورو که اولش داره با این حس سال شروع میشه دیگه خدا به آخرش رحم کنه. خب اینم که یادتونه بچه ها که رفتیم سراغ هاروی و در و داغونش کردیم و بعد توی پارت 5 رفتیم و حق آزوالد کاولپات پنگوان لعنتی رو هم کف دستش گذاشتیم. من به 2 چهره حمله کردم، به هاروی تو فیس. بچه اینجا رو من یادم نیست. یادتون هست توی پارت 4 واکتورو من چی کار کردم؟ که جان گفت یه شورش راه میندازم تو بتونی تلفن بزنی. من واقعا یادم نیست چی کار کردم. فکر کنم تلفن زدم. امیدوارم اشتباه انتخاب نکنم و بعد یه تاثیر رو توی واکتورو بذاره. اینم که یادتون هست که گفته بود یه لطفی به من بدهکار، یه لطفی رو به من وقتی اومدم بیرون بدهکار میشی و من فکر میکنم قبول کردم. آره قبول کردم. خدا کنه اشتباه کاش میرفتم میدیدم اینا رو. بله ما میگیم بله. آخر سرم تا اونجایی که باز یادم ای وای نگاه کنید بچه‌ها تو رو خدا میگن که آبکش به دیگ میگه تد سوراخ قضیه الان منه ها بچه‌ها. من خودم هی 100 دفعه به شما میگم برید پارتای قبلی واکتورو رو ببینید، بعد خودم ندیدم اینقدر توش، ولی مطمئنم به عنوان دوست جدا شدیم. حالا خیلی دوستای صمیمی نبودیم آخر سر، ولی قطع این دشمنم نبودیم. به عنوان دوست از سلنا جدا شدیم. خب وقتی که لیدی آرکام آلفردو تحت کرد هویت خودم آشکار کردم که ازش مراقبت کنم. بله اینجاشو قشنگ یادمه که اون اول باورش نمیشد، گفت این باید یه جور حقه باشه، امکان نداره که بروس وین بتمن باشه، ولی من بهش گفتم که هستم. درسته؟ بله اینجا هم فکر میکنم بروس وین بودیم آخر پارت آخر واکتوری بازی قبلی. این یکی رو هم باز یادم نیست. حالا فکر نکنم خیلی هم مهم باشه، ولی فکر کنم بهبود اداره پلیس رو گفتم. بسیار خب رفقای عزیز، بریم بی هیچ معطلی. بچه‌ها ویدیو رو لایک کنید، کامنت بدید، کانال به سرعت بره بالا و همینطور کیفیت ویدیوهای کانال برای شما رفقای عزیزم بره بالا. 3 2 1. بسیار خوب رفقا.
خب بذارید اول ببینیم اپیزوداش چجوریه. قسمت اول که الان هم میخوایم با هم شروعش کنیم معما. یکی از قدیمی ترین و مرگبارترین جنایتکاران گاتهام برگشته. بتمن باید با متدان جدید و قدیمی همکاری کنه تا این تحت خونسا کنه. ریدلر هم هست بچه‌ها دیگه، همونطور که احتمالا خودتون میدونید از عکسش هم مشخصه ریدلره. و نه این که مال بازیه دیگه شه. اینجوری باید برم قسمت دوم. بچه‌ها هارلی کوین و اون بینه، اونم احتمالا باید فریز باشه. میدونید که مستر فریز قسمت دوم همپیمانان با در خطر افتادن هویتش بروس باید با یک گرداننده قدرت جدید در گاتهام همکاری کنه. یک توطئه جنایتکارانه در خفا در حال انجام کل شهر رو تهدید میکنه. یعنی از همین الان دارم ثانیه شماری میکنم. بچه‌ها ببینید این دیگه واقعا اوج هنر بازی و بازی ساز نشون میده که آدم در حینی که حتی داره بازی میکنه هم باز ثانیه شماری کنه که باز بیشتر بازی کنه. خب بچه‌ها گفتم بازی از اول اساسی دستشو گذاشته روی نقطه ضعف ما، داره فشار میده و چقدر خوب که عشق قدیمی و همیشگیمون توی این بازی هست که نبودنش حس نشه بچه‌ها، چون گفتم اصلا اگه نبود که بازی ناقص بود. خب قسمت سوم نقاب شکسته. با بیشتر شدن فشار برای کشف حمله غریب الوقوع به گاتهام، بروس هویت دوگانش و روابطش با متحدان جدیدش رو دنبال میکنه. جالبه. ای وای آخرش باید با جان دوی جوکر به جنگی. قسمت چهارم چیزی که آزارت میده. یه افشای ناگهانی بروس رو مجبور به تغییر برنامه‌اش میکنه در حالی که نقشه جنایتکاران غریب الوقوعه. ای وای این عکس از همین الان داره منو دیوونه میکنه. ای وای امیدوارم خیلی تلخ آزاردهنده نشه رابطه بتمن با جوکر توی این بازی. قسمت پنجم یه روح و دو بدن. تهدید بزرگ در گاتهام به نقطه جوش میرسه و بروس رو مجبور به تصمیم گیری میکنه که چقدر حاضره برای محافظت از شهر در برابر نیرویی که میخواد اون رو به زانو در بیاره پیش بره. بریم برای شروع اپیزود اول. من زیاد ایده‌ای ندارم که بازی در مورد چیه، به جز این که میدونم ادامه نسخه اوله بود. توی اپیزود اولش هم بعد با ریدلر به جنگیم. برو که رفتیم. قسمت اول معما خیلی لفتش دادم تا شروع کنم بچه‌ها اصلا کارو ببخشید دیگه. از پارتای قبلش، از پارتای قبل کن، از پارتای بعد دیگه این اشتباه رو نمی‌کنم. برو که رفتیم. هی بابا حالا اگه شروع شد بازی بچه‌ها هی از این گزینه از این انتخاب میره به اون انتخاب. یه رنگ برای تجهیزات بتمن انتخاب کن. آبی، قرمز، زرد، بنفش. همون آبی خیلی بهتره دیگه، همونی که توی بازی قبلی هم بود اگه اشتباه نکنم. خب به نظر که بالاخره داره شروع میشه رفقای من. به نظر که داریم میریم توی اصل ماجرا. بله داستان این سری هم که بر مبنای انتخاب بازیکن شکل میگیره، درست مثل بازی قبلی و آثار دیگه، مثل بازی قبلی و آثار قبلی تلتیل. خب داره یه پیریویو، یه خلاصه از بازی قبلی میگه، از گذشته میگه. ای وای یادتونه که آخر پارت اول چجوری بودم؟ چقدر شوکه شدم؟ معلوم شد که توماس وین خلافکار بوده. Changed forever. The children of Arkham exposed the truth about my father to Gotham. ولی کاش این کارو نمی‌کردن. Enemies and threw the city into chaos. I was committed to Arkham Asylum, where I escaped with the help of a mental patient named John Doe. After a bloody battle, I put an end to it all in the catacombs beneath the city. The Penguin, Two-Face, and Lady Arkham were the first real challenge I faced as the Batman. But they would not be the last. معلومه 100% کلی دشمن و چالش و مبارزه دیگه. Spring has arrived in Gotham, and with it comes City Hall's quarterly crime report. Crime is way down since the fall of the children of Arkham, marking another triumph for newly minted police commissioner James Gordon. In a statement this morning, Gordon credited his success to the public partnership between the police and the Batman. He praised the mysterious vigilante for his sacrifice, describing him as essential to the security of the city. Things are looking up, citizens. After the long dark winter comes the thaw. Now, if only the Knights could win a game, everyone would be happy. ویلا میخواد چیکار کنه؟
توی یه کازینو یا قمارخونه است به نظرم. آره There it is. Rumi Mori, import-export magnate, one-time Pipex CEO, international arms dealer. The world sees Mori as a legitimate businessman, a philanthropist who gives to charity, not a criminal getting rich off the suffering خدا of کنه innocence. همینطور باشه. خب بله بروس عزیزم داریم برای اولین بار میبینیم بچه‌ها. If a man hides in plain sight for that long, بچه‌ها قیافه‌ها گرفت که بازی پیشرفت کرده به نسبت نسخه what do you اول. think, Master Bruce? Must be hard to stay true to yourself. نه من همیشه یادم میره که من بچه بعد محلم و خودم هرگز فراموش نمیکنم. Protecting the innocent from people like Mori. That stays the same no matter what mask I wear. Don't I know? نه واقعا گرافیک چهره هم بروس و هم آلفرد پیشرفت If there are کرده. cracks in Mori's, we'll find them. The GCPD already bugged his penthouse and found nothing, meaning that if he's doing arms deals in Gotham, They happen on the casino floor. I need to find a way to hear what Mori is saying. قطعا از پس این کار برمیایم. ما بچه بعد محله اومدیم که گولاگ کنیم. خب دنبال چیزی بگردیم که میکروفون داشته باشه. خب بذار Hotel ببینم. security are guarding him particularly close. ولی برای من مشکل ایجاد نمی‌کنه. چی نمیتونه جلوی بچه بعد محله رو بگیره. خب دیگه چی پیدا کنیم؟ میز رولت. Looks like roulette is his Achilles heel. He has a reputation for being lucky, but then you don't need luck when you own the house. آره دیگه صاحب کازینو باشه یعنی تقلب میکنه. نفهمیدم منظورش چی بود دقیقاً. خب اینم که خودشه. موبایل موری. بذار خودش اول ببینم. He certainly enjoys the good life, doesn't he? Made a fortune running guns during the Arab Spring. Diversified into biotech shortly after. From what I understand, he's not one for pinching pennies. خب و همین موبایلش احتمالاً باید هک کنیم دیگه. رو بذار ببینم. Consumer model. Could be a good way to hear Mori's که conversation. میدونید دیگه بچه‌ها من معتاد دیوونه گشتن تمام محیطا و چک کردن تمام آبجکت‌ها و چیزایی که توشون هستن. برو کرافت. I'm hacking into Mori's phone. ایول بروس جان هکرم شد. توی کامنت ها بنویسید هشتگ بروس وین ایدن پیرس. You should be able to pick up audio from Maury's phone. Is everyone enjoying themselves? Don't worry. I won't tell anyone with a bad. He's on a roll. It's only a matter of time before he gets too chatty. Try to blend in. بچه‌ها من خیلی حرف نمیزنم به خاطر اینکه درگیر جو و اتمسفر بازی شد. I've been sitting over کیه؟ there wondering what's نه Bruce نمیشناسیمش Wayne بچه‌ها. doing in a place like this. ای وای پس میشناسن ما رو. I figured you معلومه went to دیگه fancier- ما که خیلی معروفیم بچه‌ها. همه ما رو میشناسن دیگه. Casinos. Some place where only high rollers go. من دنبال نه جاسوسی Don't میکنم tell me بهتره what, بچه‌ها. همونطور که توی پارت فکر میکنم 11 12 هیوی رینم گفتم بچه‌ها صداقت برترین سیاسته. I'm here undercover. Don't worry. I can keep a secret. ایول بچه‌ها باور کرد بمونم شک نکرد بچه‌ها. What in the hell are you doing here? هیتلره؟ Stop me if you've heard this one before. I begin and have no end. And I end all that begins. Who am I? I don't give a damn. I told you 10 times. Our arrangement is over. Death, Mori. I am death. Something's happening, and it doesn't look like a deal. The man in the hood. I remember him from your father's time. I think that's Riddler. ای وای بچه‌ها داریم میریم که به نظرم یه بزن خیلی Is خفل something wrong? اول You seem پارتیه distracted. داشته باشیم. Bruce. You think your gibberish intimidates me? با من بیا You'd من better بیا. gear up. Stay close and keep your head down. Excuse me? ای وای Bullets اونم are قاطی about to کرد fly. نفهمید ما چی میگیم. Okay. No one threatens me in my own casino. Security! Sir, it's time to حالا leave. حتما نگهبانا For you? میتونن بیرونش An کنن. easy one. What question can you never answer yes to? I don't give a crap. Let's go. Wrong. The correct answer is are you dead? خب بریم که بتمن بزرگ
کارگاه وارد عمل کنی. این همه آدماشو چجوری وارد اینجا کرد؟ Get out of there. Get your suit. حالا دیگه بریم سریعتر در نقش بتمن برگردیم دیامار از روزگار ریدلر درگیریم و به این ثابت کنیم که بچه بد محل کیه. Let Gordon know what's happening. Right away. Hey, no one leaves. ای بله من بگیر. You okay? Yeah, I'm okay. انتظارشو نداشتی من اینقدر توانمند باشم نه؟ خب بالاخره بچه ها نباید از روی ظاهر قضاوت کرد رفقای عزیز من. Like you did to that man. Knocking him out like that. How did you do that? I had a different impression of you from TV. You never seemed that capable. من خیلی باستا دادم. من بچه بد محلم. That's an understatement. Thank you. Commissioner Gordon on the line. Scrabbling audio now. سریع بهشون بگو بیان اینجا ما کمک اساسی احتیاج داریم. به به بچه ها بط موبیل قشنگ یه دکمه میزنیم صداش میکنیم سریع فلفور میاد پیشمون. حالا اونم ماشینه بچه بد محله است دیگه. به Riddler's back in Gotham. Riddler? He hasn't been seen in years. Well, he's putting on quite a show. وای چقدر قراره تو این بازی بچه‌ها دور هم لذت خالص ببریم. بمونید با من تا پایان این سری واکس رو رفقا. Be ready for a fight. مایه افتخارم که دارم گیم دوست داشتنی کنار شما تجربه میکنم رفقای عزیز خود من. رفقای همیشگی بچه بد محل. Please, we can make the deal. Anything you want. Our issues can't be solved with handshakes, Maury. میخواد چی This کار is what happens when you back out of a deal with me. There's only one way you're getting out of this alive. You have to solve a riddle. And I choose my words carefully if I were you. Listen closely. No, please, don't do this. Without fingers, I point. Without arms, I strike. Without feet, I run. Who am I? I've got visual. جوابش چی میشه بچه؟ Fully functional. حالا مهم نیست باید به کارمون برسیم باید به بچه باید بودنمون برسیم باید با خون سردی با عزم راسخ بریم جلو رفقای عزیز. خب بذار ببینم چقدر که مرگ Doesn't seem like he's getting out until he guesses the و من که فکر نکنم بتونه حدس بزنه. خب حالا بقیه ریدلر A terror from the past. I never thought I'd see him on our streets again. He's not to be taken lightly. خب دیگه چی بذار ببینم. تکونش هم میتونیم بدیم آره. بچه‌ها من دارم با کیبورد بازی میکنم پس چرا این پایین LS left استیکو نوشته که در واقع آنالوگ سمت چپ دسته ایکس باکس رو میگن LS. They're clearly not his main target. Must be an insurance policy. آره دیگه هدف اصلیش که مطمئنا همون موریه که کردتش اون تو. ریدلر جان قراره دمار از روزگار در بیارم البته امیدوارم بتونیم اتفاق بدی نیفته. که برای بچه بعد هیچ کاری نداره زدن نگهبانا. Audio playback fully functional. انصافا تجهیزات و وسایلمون هم همه های تک و های کوالیتی و های انده بچه ها. ایول بریم برای اصل کاری. منم که میدونید عاشق کیوتی زدن و لذت بردن از همچین آثاری هستم. بریم که دور هم لذت زیادی ببریم بچه ها. I'm losing patience, Maury. Are you expecting a hint? حالا چیکار کنم؟ Give me an answer. حالا چیکار کنم؟ خب بگو چیکار کنم بازی؟ بکنم نباید کاری بکنم. We can't get in. The front's covered by gunmen and
They've got the back barricaded with blackjack tables. How should I deploy when we're inside? I'm relying on your eyes and ears. What's the best course of action? اشکاور پرت کنی بد نیست. اینام که به نظر محافظ We ندارن. need a distraction. Find a way to limit their line of یعنی sight. ماسک محافظ like a منظورم plan. بچه‌ها. You're completely insane. No, I don't believe that's it. I'll clear a path. Wait for my signal. برو تو دیگه بتمن جان، برو کارو شروع کن. اون داره اون یارو تیکه پاره میکنه. البته خب اون خودش هم آدم بیگناهی نیست، ولی این خوبه. انتخابم به من میده که با دشمنم چی کار کنم. حالا بعدی این خوبه. Batman! You're ahead of schedule. I'm a little busy right now, but I'll see if I can fit you in. Not him, the hostage! Shoot the hostage! گروگانا رو بکشیم کنار از جلوی راهش. خب کیوتیاش هم عوض شده. اینم از این. حالا اون یکی رو اون یکی رو هم اینجوری نجات بسیار باید دقت کنم. اینم مال این یکی. ببخشید بچه من یه ذره استرس دارم. نمیدونم چیکار دارم isn't using his head. Break it open. With pleasure. خب بذار ببینیم این رفیقمون چی کار است. هرچند بعیده که بتونه حریف بچه بده حله بشه. خب بگیر. فقط باید مراقب باشم که خودم نگیرم یه وقت. بله و شوک بگیر کمک. خوب بود. I've heard stories in the streets about you, Batman. You're the biggest name in Gotham since I left town. Everyone's very impressed with you. I'm not impressed. Gotham's criminals have become zealots and thugs in cheap suits. And you, I've come home to find a wannabe in my chair. Eating my goddamn porridge. This is my city. Now I'm back, and I'm taking what's mine. هیچکی بهت اهمیت نمیده لام از سب جا خالی. Crawl back under your rock before you get hurt. Says the man with a hook at his throat. You're supposedly the world's greatest detective. Yet here you are. علامت بدیم به گوردون که بیاد تو در و داغونشون کنه. الان قراره با گاز اشکاوری که فکر من بود به صورت اساسی روبرو بشید. بگیر. But not smart enough. الهی منو نمیتونی بگیری. پایین. حواسمو جمع میکنم لامصب جا خالی. پایین. بگیر ایول. کلاش هم از روی سرش رفت کنار بچه ها. حالا حالش اساسی جا میاریم. هم یکی دیگه. ایول من. Brawling like a common street hood. این چیزیه که لیاقتش داری. لام از سب جا خالی. دان کلش رو قشنگ در یه ثانیه میکنه میبره. خب اینم باید خودم یه کاریش بکنم. یه معما باشه الان یه کاریش میکنم. بگو که همینه. بگو که میتونم یه کاریش بکنم. کردم. واقعا کارش کردم. خب به نظر که بالاخره بچه بده الکی که نیستم. بچه بده واقعی هم بچه های عزیز من. و الان طورم میخوام در و داغونت کنم. ریدی کوچولو. That's cheating. Think I care about your rules? I'd heard you were a man who followed a code. Why would you save that dirtbag's life? Maury made his money running guns, trading off the suffering of war. Why wouldn't you just let him die?
I believe in justice. Mori deserves a trial in a court of law. درسته If he's guilty, بهترین حرف همینه. his cell will be right next to yours. Justice? Ridiculous. Either Nah, way, you تو won't be the one احمقی. to put me there. بریم که در رو داغونش کنیم و حواسمو باید جمع کنم که کیت اشتباه نزنم. ماشاءالله با این عصایی هم که گرفته چقدر فکر میکنه قدرتمند. البته یک کم هم هست ولی نه خیلی زیاد. ولی خب فکر میکنم شاید اشتباه کردم. واقعا قدرتمند هست یه مقداری ولی نه خیلی زیاد. شیفتایی ایمون رو زمین دیگه. همینقدر کتک خوردی وسط نبود. کلن هم یه دونه دکمه روی اساش داره. همه این کارا رو با هم یه دکمه میکنه. Let's see how you do with something a little more cerebral. Better hurry, detective. Solve my puzzle soon. Or people are gonna get hurt. And we know you can't let that happen. آخرش اینقدر لفتش دادیم که رفت. البته من که ندادم، من که مشتاق بودم همون اول بگیرمش، ولی بتمن جان خیلی لفتش داد. دست منم بسته است دیگه، کار نمیتونم بکنم. وای چه شانسی آوردیم بچه‌ها. یعنی میافتاد پایین قشنگ به شکل مقصد نهاییواری همه رو ده و لورده و تیکه پاره میکرد. ولی خب انگار هنوز کارمون تموم شد. اینا کی؟ اینا پلیس نیستن؟ You should have called us before going in, Gordon. Waller? After all, we're here to help. این چیه بچه؟ خیلی خوب. بتمن تلتیل دشمن درون. اینا کی بودن بچه؟ چه شروع طوفانی و عجیب غریبی هم داشت. ولی خب اینا کیان؟ حالا باید بهمون بگه بازی دیگه. رفقا اگر از ویدیو لذت برید حتما لایکش کنید، خیلی مهمه. یه دکمه زدن اینقدر کاری نداره که اینقدر من و بقیه یوتیوبرها رو سرش ناراحت میکنید. بزنید روحیه بدید برین بالا سری. خب اینم جعبه مرموزی که ریدلر برای ما گذاشته. اول اسکن کنیم ببینیم خطری نداشته باشه. But nothing obviously dangerous. The back computer will be able to analyze further. خب بذار ولی باید دقت کنیم. مطمئنم این جعبه یه چیز خطرناکی توش داره. Your days are numbered, back. خب این یارم که میخواست ما رو با آچار بزنه رم گرفتم. Keep one eye in the sky, jerk-offs. Heavens are gonna fall on your goddamn heads. Tell me all about it down at the precinct. The Riddler's right hand in custody. Not a bad result, all told. ولی خودش فرار کرد. از بس بتمن جان لفتش داد. من که میخواستم بگیرمش. clues at all his crime scenes. خب الان همون جعبه رو برای من گذاشته دیگه. Smarter than the people trying to catch him. Thought we could use help dragging him down. He got a sick pleasure out of taunting us. That's because he hadn't met me. That's for damn sure. You don't know how glad I am you're here. Working with the police. منم خوشحالم که تو کنار منی رفیق همیشگی دست تو دست من. What we just saw, he hasn't mellowed with age. خودمون نرم و له و لوردش میکنیم گوردون جان. البته اگه بتمن مثل همین الان لفتش نده. Just so you know, this woman has a lot of juice with the governor. Rub her the wrong way, I could end up on foot patrol till I retire. My people are trained for situations like this, Gordon. We'd have Riddler in custody if you'd only picked up the phone. So, you're the legendary Batman. من همینم و شما کی هستید؟ So much so I don't know if I should believe the hype. شما کی هستی؟ This is Amanda Waller, director of the agency. What are the feds doing here? Riddler's their case. The GCPD has been asked to open our doors to them. Give them whatever they need. We've been tracking that maniac for some time. No one knows more about him than we do.
خب پس یکم اطلاعات من بدید که سریع‌تر دستگیرش کنی. They're kind of our specialty. خب پس خوبه که اینجایی. Keep that attitude and we'll get along just fine. خوبه بچه‌ها، باید باش خوب رفتار کنیم، اعتمادش رو به دست بیاریم. Riddler used to be a player in Gotham back when Thomas Wayne and Falcone ran the city. He disappeared so suddenly and for so long, everyone thought he was dead. Everyone was wrong. Riddler's back, and if these theatrics are anything to go by, he wants the whole city to know. My people tell me you did some good work handling him, Batman. You and me? I bet we'd make a damn fine team. I heard how you dealt with Lady Arkham. Not to mention the city's corrupt mayor, Dent. We could do great things together if we joined forces. فکر بعدی نیست که با هم تیم بشیم و بریم جلو. We should work together to bring Riddler in. Don't be too hasty, Batman. The agency has a rep for being ruthless. ای وای. The only real problem with your setup is who you're working with. Local law enforcement clearly can't cut. I got a local crime rate says otherwise. Ms. Waller... Please, Commissioner. Tear gas. In a hostage situation, ای we وای got این an چیزی بود که ambulance من full of بهش civilians گفتم with their بچه‌ها. eyes swollen shut. Not to mention you let Riddler slip through your fingers. You GCPD cowboys clearly don't know what you're doing. You're putting all this on me? You're the commanding officer, aren't you? Or are those stars purely for show? حالا کوتاه بیا. Back off, Waller. Don't blame the police, blame Riddler. درسته مقصر که پلیس نیست که. He was the one cutting off fingers. Oh, I noticed, all right. Just like I noticed you let him get away. من البته خب از جهاتی هم درست میگه بچه‌ها، بتمن گذاشت ولی من میخواستم بگیرمش. I gotta get a security detail on Maury while he's in the hospital. Agent Avesta will fill you in on what we know so far, as a token of interdepartmental cooperation. The nerve on her. Don't tell these people a thing, especially about that puzzle. This is our town. We're the ones that'll catch Riddler. ببینیم چی پیش میاد. I thought she was gonna bite your head off for a second. نه اینقدر قدرت نداره، من تواناتر از اینام. Special Agent Iman Avesta, Field Intelligence Specialist on the Riddler case. And my partner, Agent Blake. How do you do? I put together this psychological profile of Riddler. ایول بچه‌ها موقع گفتم بهم اطلاعات بده الان داره میده. Changed. For your eyes only. If you catch my drift. The target of the casino attack, Rumi Mori. Any idea what Riddler wanted with him? We figure it has something to do with why he's back in Gotham. یه معامله با هم داشتن اولم قبل از اینکه اون یارو رو بکشه که بهش یه چی گفت بهش همون مأمور امنیتی رو بکشه داشت باش حرف می‌زد راجع به یه معامله بود که با هم حرف می‌زدن. بعد اون موری بهش گفت قول و قرار ما با هم تموم شده. یادتون هست که امیدوارم درست دقت کرده باشید به محتوا و صحبت شخصیت تا با هم بچه‌ها دقت کنید. مهمه خیلی. My dad ran a store in the shadow of City Stadium. I just wanted to say it's a real honor to meet you. I do have something I want to ask, though. The criminally insane. You're drawn to them, aren't you? نه بابا من برای وظیفه این کارو میکنم. Pulls you towards the danger, the chaos, the energy. You can't keep away. هیچی نگم بچه‌ها. گاهی سکوت بهترین انتخاب بچه‌ها. I didn't mean to pry. خب به نظر که انتخاب بعدی هم نکردم. اون سه تا دیگه رو میگفتم. هیچ کدوم جالب نبود. I'll be in touch. Agent. Batman, before you go, Gotham's your city. I respect that. But you should know I don't have to play nice. I'm letting you hunt the Riddler for now. You better share everything you find. Or this courtesy call is gonna become something you really won't like. You get me? There's a lot of ways this could go. باز هم سکوت بهترین انتخاب بود رفقای عزیز من. خب اپیزود اول انیگما که فکر کنم به معنای معما پازل یا آزمون باشه. توی صفحه خود بازی هم اونجایی که بعد مراحل انتخاب کردیم نوشته بود اپیزود اول معما. امارات وین ساعت 4:40 صبح 4:39
بامداد. به به برگشتیم دوباره رفقای خودم توی غار خفاشی دوست داشتنی. What an eventful evening. خیلی پرماجرا بود ولی الان دیگه میخوایم به جای خوبش برسیم. Thanks, Al. I need to focus. Maybe music will help. ببینید من الان انقدر از کپی رایت خوشگله یوتیوب میترسم که واقعا میترسم. حالا یه چیز چه میدونم آخه منم بچه خیلی موسیقی نمیشناسم یه کلاسیک بذار گوش بده. آی بچه این کپی رایت خوشگله خیلی بدجور خیره آدمو چسبیده تو یوتیوب ولش نمیکنه. The computer is finished scanning the Riddler's puzzle box. It's ready when you are. Let's get to work. خب میتونیم اینجا بگردیم. چقدر جالب. حالا کاش فقط یه ذره دوربینش بهت وایسا ببینم وسایل کت‌وومن و هاروی و پنگوئن و لیدی آرکام چقدر جالب. ببینم چی راجع بر کدومشون میگه. Vicky Vale, aka Lady Arkham, driven to madness, leader of the children of Arkham. بچه‌ها بخونید اینا رو. من که خودم عاشق خوندن همچین چیزایی توی بازیام. الانم که به لطف گیمساب عزیز که پرچمشون بالاست داریم همه رو با متون فارسی تجربه میکنیم. بخونید اینا رو بچه‌ها. نه دیگه آخر بازی قبلی که دیدیم که سقف خراب شد روی سرش. الان نوشته جسدش پیدا نشده. یعنی ممکنه زنده باشه و توی این بازی برگرده. نمیدونم. خب حالا بقیه‌شون این که همونه دیگه چیز دیگه که نداره. نه خب حالا پنگوئن Oswald Cobblepot, the penguin, my oldest friend. ای واش. یعنی بچه‌ها واقعا چی دردآورتر از این که توی بازی قبلی هم پنگوئن و هم هاروی یکیشون دوست قدیمی ما بود یکیشون هم دوست جدیدمون. و یادتون هست که عنوان پارت 4 واکتور رو چی گذاشته بودم؟ اون جایی که میریم توی تیمارستان آرکام و با جان دو یا همون جوکر مواجه میشیم و یه جورایی باش دوست میشیم. عنوانش رو گذاشته بودم دوستان قدیمی دشمنان فعلی که منظورم هاروی و آزوالد بود و در ادامه هم نوشته بودم دشمن قدیمی دوست فعلی که منظورم همون جان دو یا جوکر بود. خب پنگوئن بله منم بچه‌ها اگه یادتون باشه 100 بار توی واکتوری قبلی گفتم که حالا پدر بروس وین یه غلطی کرده چرا من باید تقاصر رو پس بدم. این چیزی بود که هم به پنگوئن و هم به لیدی آرکام چندین دفعه فکر کنم گفتم و خود بتمن هم فکر کنم یکی دو بار گفت. نه این نبود ببخشید. خب و آخر سرم هاروی وای کاش اونطوری که شد نمیشد بچه‌ها. کاش اونطور نمیشد. He can make a single decision without consulting his lucky coin. He's in Arkham Asylum now, with the rest of the criminally insane. یعنی ممکنه هاروی رو ببینیم. کاش بشه یه جوری کمکش کرد اگه بشه که خیلی عالیه که عقل و هوشش بیاد. کاش بشه. نمیدونم. تازه من اینقدر تلاش کردم که تبدیل به دو چهره نشه. بین اون و سلینا انتخاب کردم که اونو نجات بدم. بعدش هم ای واش. خب و در آخر رسیدیم به عشق همیشگی و واقعیمون که از الان برای دیدنش دارم تک تک ثانیه ها رو یکی یکی میشمارم تا ببینم کی بهش میرسیم. کت‌وومن عزیز من، عشق قدیمی من، تو کجایی که الان جات خیلی خالی. ایول خودش هم گفت که برمیگرده. خب ایول خب اینا هم که میبرتمون سراغ همونایی که خونده بودیم. خیلی خوب یک کمه دیگه توی این غار دوست داشتنی بگردم ببینم چی میتونیم پیدا کنیم رفقای عزیز من. اینجام که چیز وای چقدر دوربین آزارده. آخه این چه مدلشه؟ اینم که متوقفش میکنه.
این چه مدل عوض کردن دوربین از اون پایین میاد این سمت یه دفعه. خب اینجا چی داریم؟ اینجا چی داریم؟ تجهیزات و لباس و وسایل همیشگی و معروف بتمن، شوالیه تاریک و دوست داشتنی گاتام که خودمونی، که همشون هم کار لوشیس فاکس عزیزه که در کنار آلفرد دورتایی به ما کمک کردن بشیم بتمن بزرگ. بچه ها بخونید اینا رو. ها این لباسی بود که توی بازی قبلی میپوشیدیم، پس لباسم واقعا عوض شده. گفتم که گرافیک بازی عوض شده، انگار لباسش عوض شده، واقعا لباسش عوض شده. خب اینا هم تجهیزات. اوه چقدر وسیله داره. You'll grapple. It's come in handy more than once. ولی این قلابه واقعا چیز معرکه‌ایه بچه‌ها. خب ببینم. آها یه سری تیغه پرتابی که دقیقاً هم به شکل خفاشن. روی اینا دیگه حرف نمیزنه، روی هر کدومش کلیک میکردم خودش اول یه چیزی میگفت و بعدش این متن رو میخوندیم. حالا خیلی هم مهم نیست. بهترین چیز راجع به وسایل بتمن اینه که تجهیزاتش همه کامله و همونجور که گفتم های تک های اند پیشرفته است. خب اینم که فکر کنم لباس فعلیم باشه، نه؟ ببینم. برو دیگه. The suit has held up remarkably well so far. In spite of everything you put it through. آره بعد روشون کلیک کنم تا این صحبتی که میکنه رو بکنه. خوبه. حالا اینا هم دیگه رو هر کدومش یه چیزی میگه. بذار ببینم چی میگه. Thankfully I'm not on the receiving end of the jolt. نه دیگه رفقایی که ضد من باشن و ضد بچه بد باشن شوکا رو همه رو بهشون میرسه و درب و داغونشون میکنه. درسته. و حالا یکی Mori would have been crushed by that statue at the casino if not for this. Even with the anchor. Still too close a call. درسته. و آخریش Useful when the odds are stacked against me in a fight. خیلی خوب بچه ببخشید من یه ذره حولم و استرس دارم چون میگم جذب بازی شدم. الانم اول صبح من دقیقا نمیدونم که چیه، چه اتفاقاتی قرار بیفته. یه ذره مضطربم. حالا سعی میکنم در ادامه کمترش کنم. ای بابا آخه این چه مدل دوربینیه؟ حالا اینجا به بتموبیل همیشگی و دوست داشتنی خودمون. خودت هم عاشق صدای گاز دادنش یا؟ That's still the stuff. الان خود بتموبیل میگه بس کن دیگه، خستم کردی. بازم بزن. Like sweet music. موسیقی دلنشین ماشین خوشگله. ولی بروس جان نباید وابسته مال و دارایی و چیزای مادی اینجوری بشی، خیلی خوب نیست. Never gets old. یکی دیگه. Okay, I should stop. Don't want to lose its luster. خب دیگه بچه‌ها به حد کافی وقتمون رو ریختیم توی چاه. بریم که سر کار اصلیمون ببینیم این معمایی که ریدر برای خفاش جان گذاشته چه جور معماییه. No radioactivity. Nothing dangerous at all so far. Computer, run another scan. I want to be absolutely sure this thing is safe. Also, I took the liberty of digging up everything I could find on the agency. There's plenty here. Know your enemy and all that. راستش می‌لرزه؟ چرا؟ It comes and goes. Ever since the kidnapping and all the other business with خدا بگم چی کارت کنه ویکی ویلی که این بلا رو سر آلفرد آوردی. No, don't you worry about me. I should be fine. It was worse after my first tour of duty. Your family, Alfred. We worry about family. Thank you, Bruce.
It'll pass. Working always helps. خب حالا باید چی کار کنیم؟ اوه بچه ها میدونید که دیگه من دیوونه گشتن متنا و اطلاعات و اینجور چیزا هستم. همیشه بذارم اخبار گاتام چی. اوه بچه ها یک بار دیگه دم گیمستاپ گرم که این بازی رو اینطوری برای ما زیرنویس رو ترجمه کرده. من اینا رو میخوام بخونم بچه ها، حالا توصیه میکنم شما بخونید، اگر نه که بزنید جلوی یه ذره ویدیو رو، ولی خیلی نه، چون من نمیخوام شما ویدیو رو نبینید و ویدیو رو ببینید و لایک هم بکنید. خوبه، مردم از ما راضیان، شهروندان هم راضیان. خب اخبار دیگر هم اینجا نوشته. خب پس خوبه بچه، وضعمون هم خوبه، همه چی آرومه، ما چقدر خوشحالیم. فقط امیدوارم که همینجوری بمونه و همینجوری جلو بره. ای وای راجب هاروی هم نوشته. بچه امیدوارم که جلو نزده باشید، اگه زده باشید خیلی ضرر کردید. بچه راجب سازمانم خیلی داره حرف و اینا زده میشه. امیدوارم که اتفاقات بدی نیفته در ادامه و با سازمان خیلی به مشکل نخوریم. راجب آزوالد هم نوشته. بچه 2 بار جدا آرزو میکنم که جلو نزده باشید ویدیوها رو. وای 40 سال. البته خب با کارایی که اون کرده واقعا شاید مستحقش باید دیگه، هست دیگه. خیلی خب تموم شد. حالا بقیه اینم که همینی بود که خوندیم. درسته اطلاعات چیه؟ اوه بچه ها توضیح ها فکر میکنم در واقع بیوگرافی شخصیت ها باشه. خب اوه چقدر زیاده. بذار ببینم. بچه ها میدونید من چی کار میکنم؟ من اگه میخوام الان اینا رو خودم بخونم زمان خیلی طولانی میشه. من اینا رو خیلی سریع نشون میدم بهتون و خودم هم نمیخونم. توصیه میکنم که خودتون اینا رو بخونید. خودم هم احتمالاً ویدیو که تموم شد متوقف کنم ویدیو رو و بخونم، فقط خیلی سریع. ولی من خودم همیشه دوست داشتم اینا رو بخونم. خب اینو بخونید. راجب جیمز گوردون نوشته که دوست خوبمون تو روی پلیسه. خب حالا یکی این کیه؟ فکر کنم دوست و همکار گوردون باشه. این همون نیست که توی بازی قبلی فالکون یا کشت اول پارت دوم واک تو رو؟ فکر کنم همون باشه.
خب حالا بعدی اینم که دیگه لوشس فاکس دوست داشتنی، سازنده تجهیزات و ابزار بتمن برای اون که گفتم در کنار آلفرد 2 نفری بودن که ما رو از بروس وین معمولی تبدیل کردن به شوالیه تاریک و منجی گاتام. خیلی خوب. و آلفرد هم که به به نوشته من پسر پدرم نیستم، من پسر آلفرد هستم. دمش گرم آلفرد جان. بچه‌ها بخونید اینا رو، من خودم حتما بعد از پایان ویدیو قشنگ میام اینا رو میخونم. خب این یکی هم که همون خانم آوستاس که فکر کنم جزو همکارای اون زنه چی بود که رئیس سازمان بود، نماینده سازمان بود. اینو من میخونم بچه‌ها بذارینم. والر، اون زن سیاه پوسته که گفت من رئیس گفت رئیس سازمانه، نمیدونم اسمش والره، آماندا والر. درسته؟ اینم که همون والر. اینو باید بخونم بچه‌ها، خودتونم بخونید الان، اینو هم باید بخونم. ای وای چرا میره پس؟ خیلی خوب. این یکی کیه؟ این فکر کنم دستیار همون آوستاه. درسته. و خب ریدلر هم که دیگه اصل کاریه دیگه. درسته، ما شکستش میدیم و ای کاش اونی که آیکیو در سطح نابغه داره از آیکیوش در جای درست استفاده میکرد. اینم که همین موریجان بود که ریدلر انگشتشو قطع کرد، در و داغونش کرد. فکر نکنم مهم باشه بچه‌ها، خودتون اینا رو بخونید حتما. حالا من که قطعا بعدن میخونم ولی شما بخونید اینا رو. درسته. سازمان، این خیلی مهمه، اینو باید بخونیم. سازمان یا آژانس، در واقع همون ایجنسی واژه انگلیسیش بچه‌ها. درسته. و اینا کیان؟ فکر کن بله توماس وین و همسرشون مارتا بود، اسمش نمیدونم. درسته. و اینم بله مارتا وین. بسیار خب اینم که ای بابا من چرا هی دکمه اسکیپ رو میزنم. خب حالا بریم سراغ فایل‌های سازمان و فایل‌های ریدلر. بچه‌ها امیدوارم خسته نشده باشید و اگه متن رو خونده باشید که قطعا خسته نشدید. خب فایل‌های سازمان. The public face of a shadow committee of military leaders, intelligence experts, and government officials. Civil rights violations, domestic black sites, decentralized accountability. This information, it's all before Waller took over the director position. Perhaps she's given them a new direction. Maybe, but the agency's empowered to override local law enforcement with impunity. یعنی دیگه از نیروی پلیس هم بالاترن اونا. Competition in town. I wonder if we need be worried about losing our unpaid and thoroughly exhausting job. I mean, we have a common enemy in the Riddler. That puts us on the same side. You really are a different Batman these days, aren't you? آره آلفرد هم بابا همه نیست. Well, you warned me about keeping my paranoia down to acceptable levels. Thought I'd give it a try. خب اینا هم که تموم شد، حالا بریم سر اصل کار دیگه، فایل ریدلر. بچه‌ها فکر کنم خیلی باید به تیکش دقت کنی. Gotham's original costumed criminal.
Yes, to have him returned. It's unsettling. I remember when he was the scourge of the underworld. Even Carmine Falcone gave him a wide berth. He was presumed dead for so long. Why come back to Gotham? Well, he seemed to have a prior relationship with Mori. Some kind of axe to grind. Let me upload the rest of this to the Codex. The agency realized Riddler was still alive when he orchestrated a prison break at Peña Duro. My men here say you let yourself get caught, Mr. Riddler. Just Riddler. Why willingly turn yourself in? Oh, Mr. Warden, to get everyone else out, of course. That wasn't obvious. ها اومده خودشو تسلیم کرده توی زندان که بقیه افرادشو نجات بده. You ask me, he needs help. He's clearly sick. The man is in urgent need of a doctor. قربانیاش به کمک نیاز دارم. آره البته خودش هم تا حدودی داره ولی خب اول قربانیاش که خب خیلی هم زیادن بعد خودش خب یه نفره و مقصرم هست. چیکارش کرد؟ I take everything back. تموم شد؟ چیز دیگه ای نیست؟ الان باید چیکار کنیم پس؟ ولی خوبیش اینه که مطمئنا سر همچین بازی سر پازلاش گیر نمی کنیم. اگه واکتوری هل بلید منو دیده باشید که خیلی هم توی کانال پرطرفدار شده توی این چند هفته، اونجا من 100 بار گفتم چقدر میترسم و چقدر دردناکه که آدم سر پازلا گیر کنه. Solve my puzzle soon or people will get hurt. Riddler's MO hasn't changed in all these years. ما معماش رو حل میکنیم، برای ما کاری نداره. خفاش و معما چیزی هن که اصلا با هم دیگه عجین شدن و گره خوردن. رو چی کار میکنه؟ چقدر کیوتیاش هم باحال شده اینجوری شده. ولی خب در این حال همون سادگی همیشگیشو حفظ کرد. این که شد یه نوار گرامافون، درست میگم؟ I have an eye yet cannot see. Who am I? That sounds familiar. فقط هم بلد معما بگه. Don't happen to remember the answer, do you? Sadly, no. اون چیزی هم یادتون هست که توی کازینو به اون موری گفت باید جواب بدی، گفته بود من بدون پا میدوم، یه دوتا چیزی که گفت اونم من آخر نفهمیدم چیه، برام سوال بود چیه. حالا یکی چیه که یه چشم داره ولی نمیبینه؟ من یه چشم دارم ولی نمیتونم ببینم من چی هستم. چشم سوزن، چشم طوفانی مگه چشم داره؟ عدالت کور شاید سوزن باشه. But how does that relate to the object in question? Maybe it's telling us how to use it. Sounds very plausible. Look at these strange grooves. خب الان باید آره دیگه نوشته یه چیزی پیدا کن که دیسکو روی استفاده کنی. این که معلومه نوار گرامافون دیگه، اصلا ظاهرش داشت داد میزد. بروس جان تو که خودت همین چند دقیقه پیش این موسیقی کلاسیکو گذاشتی اینجا، چجوری اونو نمیفهمی که گرامافون پخش دیسک؟ A record needle. درسته. پس انتخابم در مورد سوزن درست بود. منظور سوزن گرامافونه یا من اشتباه میکنم؟ وای ایوان درست رفتیم بچه ها. To be honest, you're already doing better than I thought. But don't sit around feeling pleased with yourself, unless you want to see me tear this city apart. I suppose you're going to look in there. An open invitation from the Riddler? Of course. Huh. Yeah. Looks like I'm manipulating radio bands or waveforms, something. I'm not sure what I'm looking at or how any of it is actually displaying. And that sound? What? Oh, I'm not really sure about any of it. Get Lucius on the line, will you? شاید یه موجی صدای چیزی تولید میکنه که به یه نحوی باید مثلا ترجمهش کنیم، معنیشو بفهمیم. Hey, Alfred. که بفهمیم چی میگه. نمیدونم. I hope we're not interrupting your breakfast. My youngest is probably stealing all the bacon, but duty calls. What's up?
This is a puzzle from the Riddler. There's a strange waveform pattern I can manipulate inside that needs your expertise. Yeah, okay. I can meet you at Wayne Tower in a little bit. We'll, fire up the R&D lab. I wouldn't ask if it wasn't important, Lucius. No, don't worry about it. It's actually going to be a big day for me. Tiffany starts at Wayne Enterprises. Tiffany? Really? Your daughter working alongside you. عجب پس دختر تو هم توی بازی هست امیدوارم که باشه. Bye, Lucius. Can't wait to see Tiffany. دخترش تیفانی امیدوارم به اندازه پدرش خوشمشرب و مهربون باشه بچه ها. I'll be at Wayne Tower. Good hunting, Bruce. خب بچه ها امیدوارم که بتونیم پازل حل کنیم از آسیب دیدن افراد بیگناه جلوگیری کنیم و حق ریدلر اساسی کف دستش بذاریم. خب برج وین ساعت 8 خورده صبح 8 و نیم صبح یه ذره جلوتر. اون جعبه رو گذاشتی توی کیفه به این گندگی؟ Oh, excellent. Glad I caught you. I have some good news to share. Good to hear it, Regina. It's what I've come to expect, with you as Wayne Enterprises chairperson. چقدر آشناست. اینو توی واکتوری قبلی هم دیده بودیمش بچه‌ها این زنه رو. Seems like you made the right call when you decided to take that contract over the Arkham remodel. The Gazette's running a piece about it. Look, I would love to hear all the details, but I've got a meeting with Lucius I've got to run to. Well, I don't mean to pry, but what's in that case? چقدر فضولی آدم از رئیسش نباید همچین سوالاتی بپرسه. یه سر اولاغ مالیاتی البته دروغ هم نباید گفت بچه ها دروغ دشمن خداست. شاید بهتر بود اینجا هم سکوت میکردم و به عنوان بهتر انتخاب سکوت رو انتخاب میکردم ولی خب دیگه نکردم کار درستی هم نکردم. بچه ها واقعا یارا بگو جزئیات بازی پیشرفت نسبتا خوبی داشته نسبت به بازی قبلی و پیشرفتش مشخصه. دوستان ویدیو رو لایک کنید اگه دوست داشتید تا اینجا دید و کامنت بدید. کامنت خیلی برای من مهمه. نه بابا لوشس جان صندلی خودته مهم نیست. نه بابا رفیقیم با هم. اینه داداش بزرگترمی. One of Riddler's puzzles. Some kind of test. Show me. بازش کنیم. Any idea what he's planning? Not yet. That's why I need your help. If his history is anything to go by, he left us a clue. A psychological profile of Riddler. اینا همونایین که از آوستا گرفتیم از من آوستا. Knowing how his mind works, this should come in handy. No sign of explosives or poison. Already scanned for that in the cave. ولی چقدر باحال این عوض شدنه چقدر بامزه است. من خودم اگه اینو داشتم دلم می‌خواست روزی 100 بار این حرکت رو بکنم که این از یه جعبه گنده اینجوری میکنمش اینجوری کوچولوش میکنمش شبیه نوار گرامافون. شبیه که نه واقعا نوار گرامافونه. I couldn't decipher it. I was hoping you could help with that. I'll see what I can do. Shouldn't take long. It's not one of mine. Think fast. این چیه؟ مال چیه؟ Hi, Dad. Tiffany? Hey, Bruce. My God, Tiffany. پس دختر لوشس جان شمایی. میگن پسر کو ندارد نشان از پدر. الان قضیه تیفانی و پدرش. البته اینجا بعد میگفتیم دختر ولی خب ایوه پس این پدرش با استعداده و اونجا توی غارم که گفتم امیدوارم خوشمشرب باشه. به نظر میاد خوشمشرب ترم هست دمش گرم. Not bad, huh? You always had a thing for toys. So hard to know what to get a man who has everything. عالیه دمت گرم. Thanks, Tiffany. ایول انگار که از پدرش هم بهتره. Not bad. حالت خب حالا زودم نباید قضاوت کرد. Huh. There's something different about you. There is? And I don't just mean what happened to your ear. آی بچه گوشمون رو که یادتونه که آخر بازی قبلی ویکی ویل جان زد گوشمون رو ترکوند. You look
خسته نگو ها این خوبه بدجور خفن بچه بد محل تور بچه بد خفن محله That is definitely not what I meant. خب چی میخواستی بگی دختر؟ Thank you very much. You just said that out loud. See, Bruce, it's her first day, and I'm already embarrassing her. Interesting. وای نه سر اون نرو ممکنه خطرناک باشه. Just be careful. What a strange thing. The circuitry design. It's elaborate and unorthodox. Almost intentionally so. Like whoever put it together is kind of showing off. Huh. Micro pulse waves? It's just weird. Seriously, what is this thing? I've never seen anything like it. It's like whoever made it. این یکی از پروژه‌های پدرته تیفانی جان. Lucius, care to explain? Oh, it's nothing. Just an old piece of tech that found its way into my lab. But what does it do? خودمونم هنوز نمیدونیم ولی بعد میفهمی. You guys are lucky I'm here to help. Help with... Figure this freakish thing out. Tiffany did graduate first in her class at Cornell in molecular engineering. Let me take a crack at it. I can help you get to the bottom of this. Figure out what it does. اینو من نه باشه دیگه چاره نیست بچه باید اعتماد کنیم بهش. Be my guest. Oh, I know I can help. I just gotta let him know that I won't be finishing up orientation. No problem. Oh, I was planning on swinging by the manor after work to see Alfred. I heard he wasn't doing so well. تو از کجا میدونی؟ تو رو ببینه بهتر میشه خوشحال میشیم بیای خوشحال میشیم با پدر و خانواده با هم بیاید همه Well, you know Al. No one messes with his dinnerware. Catch you guys later. Welcome aboard, Tiffany. Thanks, boss. All right then. Time to crack this puzzle. بریم سریعتر حلش کنیم بعدش هم بریم خونه با تیفانی و آلفرد و بقیه کلی دوره هم Told her what I really do at Wayne Enterprises. What we do. کار If درستی you're هم willing کرده to لوشس pull her جان into this Riddler project, why not consider bringing her into the fold? Into the mission? We're going to need help if we're going to be dealing with the likes of Riddler. And we can trust her. ولی She's family after all. You خطرناکه know خب how لوشس dangerous جان our business is. I couldn't live with myself if something happened to Tiffany. I'm just gonna have to say no. It's your secret to tell. Yes, it is. May I just say, burdens are lighter when carried by many. خب این که درسته ولی Shall we go down to the lab? Actually, the equipment we need is down in my office. We'll get this taken care of in no time. Mr. Wayne. این دوتا Yes? I'm Special Agent Avesta. This is my partner, Special Agent من Blake. شما رو از قبل میشناسم ولی شما من نمیشناسم متاسفانه Well, I guess I'll see you in a bit. I'll be down in my office. چیزی فهمیدی بگو Get done here? زود خبر بده لوشس جان من چشم راه هم این بالا چشم راه هم همش چشمم به تلفن ببینم تو کی زنگ میزنی و خبر بهم میدی وای اونا به کیف شک کردن بچه ها We're with the agency's behavioral analysis unit. We just came by to ask a few questions. بچه باید باشون خوش رفتار باشیم راحت بیاید تو انگار که خونه خودتونه Can I get my assistant to get you anything? Coffee, water, donuts? Don't worry, this won't take long. وای اون فایل اطلاعات ریدلره که بهمون داده بودن به بتمن حالا بیان ببینن دست ماست که میفهمم It really represents you. Well, I like to think so. قایمش کن پوشه رو آره دیگه من و پدرم مادر مرحوم و خلافکارمه I don't know, 7, 8 maybe. پوشه رو زیر لپتاپ قایم کرد واقعا دستش درد نکنه After everything you've been through, I don't know how you still do it. Do what exactly? It wasn't long ago when you were the most hated man in Gotham.
Yet you still give so much back to the city. Why do you continue to help Gotham? حالا چیکار کنم؟ Most people wouldn't be so charitable after that. نکنه یه مورد اضطراری پیش اومده داره زنگ میزنه. آقا باید جواب بدم. آخه من گفتم لوشیس جان زود زنگ بزن چشم به تلفن، ولی نه اینکه یه دقیقه هم نشده رفتی. باشه بذار جواب. امیدوارم فقط تاثیر بدی رو اینا نذار. How's it going down there? I left that file on your desk. Think you could bring it down? دستش درد نکنه. مورد مهمش این بود واقعا. دمش I'll گرم. be down in just a second. خب نمیتونستی مثلا SMS بدی اینو؟ I was saying you're a bit of a mystery. What is it you want? The agency recently brought me in to draft a psychological portrait of the Riddler. We've been tracking him for months, but haven't been able to find him. حالا من چه کمکی میتونم بهتون بکنم؟ Anything I can help with? See, I told you he'd be cooperative. Agent Blake thought you'd be cagey, defensive, based on your history. Guess he was wrong. My history? به نظر که خیلی رابطه و نظر خوبی نسبت به بروس نداره، در حالی که بتمن رو دوست داشت واقعا. You helped the GCPD capture Oswald Cobblepot, better known as the Penguin. He was a terrorist, a member of the Children of Arkham, and your friend. دوست منم بود دیگه، به منم متصل بودین تو. Come to think of it, you've been associated with quite a few psychopaths over the years. I wouldn't go that far. I would. The criminally insane. They seem drawn to you. Either that or you're often in the wrong place at the wrong time. چا یادتون هست توی کازینو چی به بتمن گفت که تو به خلافکارای روانی جذب میشی؟ الان داره به بروس میگه خلافکارای روانی به تو جذب میشن. یعنی چی؟ من هدف آسونم. حالا دیگه معلوم آدمی که پول داره مشهور رو همه میشناسن تبدیل به لقمه چرب و نر میبره خلافکارا. John Doe. John Doe. We understand that it was during your stay in Arkham where you and John met and became friends. تو شما اینا رو از کجا میدونی؟ چه ربطی به اینا داره؟ You've got to be kidding me. He's no friend of mine. That's why you came here to ask me about that guy? According to hospital records, you and John were involved in a riot. I saw you flee after John cut another inmate, a man named Victor Zaz. Several people were hurt. Drugged by Lady Arkham. I know the story. John was discharged from Arkham months ago. No one has seen or heard from him since. I was thinking maybe you have. در ادامه بازی خواهیم دیدیم. توی عکس مرحله 5 هم دیده بودید که بتمن داشت با جوکر می‌جنگه توی عکس مرحله 5. من چه اجازه بهش ندادم. Why would he write down my name? It's obvious. You're important to him. Well, I haven't seen or heard from him, so... Did he do something wrong? He's a person of interest. See, we've got a wall in the office with a bunch of photos pinned to it. Two-Face, Penguin, Lady Arkham, you know, Gotham's most notorious. They've got all these little strings connecting them to one another, like a web. And you, my friend, are at the center. You keep pretty strange company. Someone wants everyone to think they're such a stand-up guy. منظورتونو بگید. And your point is what exactly? ولی من هیچ کار بدی نکردم. من حامی پلیسم. بی فکرا. من حامی اداره پلیسم. لابد الان میخواد بگید پلیس و گوردون همه هم خلافکار و جنایتکارن. Maybe you don't trust us. Or maybe you're a criminal. Like your father. الان میگفتم پسر کو ندارد نشان از پدر. در مورد بروس دقیقاً این قضیه برعکسه. من خلافکار نیستم. You've got the wrong idea. چی شد؟ That's an evacuation warning. It's time for you to leave. هشدار تخلیه ساخت. We'll pick this up another time. خب چی شد؟ وای بچه‌ها واقعا فکرم به هم ریخت. Bruce, get my daughter out of the building. Get yourself out. What? چرا چی شده؟ What did you figure out? I've solved the Riddler's puzzle, Bruce.
Riddler really pulled a good one over بگو on چی شد؟ چه حقی به همون please tell me what's wrong. Tell Tiffany that I love her. That I'm sorry I wasn't چی around شده؟ more. Lucius, we really made a difference, didn't we? Batman? Lucius! چی شد؟ یعنی چی؟ یعنی منفجر شد جبهه؟ مگه نگفت که ما چک کردیم منفجر؟ لوشس؟ One killed and 14 injured after a tragic explosion. The GCPD is opening an investigation into what they're calling an industrial accident. Chief Technology Officer Lucius Fox died last Tuesday in the violent blast. A small service is being held for the tech giant and father of 3 at Divinity Church this Sunday. وای بچه ها داغون شد. کاش هر سه اینا رو میتونستم بهش بگم. بهترینش فکر کنم همین باشه. You don't have to worry, Lucius. Tiffany, I'm gonna take care of your family. As if they were my own. Just like Lucius took care of you. Lucius helped raise you, Bruce. It was family. Riddler's attack on the casino was one thing, but this is personal. We can't let him get away with it. Riddler struck at the heart of our operations and tore a family apart in the process. اول نباید شخصیش کنیم. این کار نیست که قهرمان Alfred, I know how you feel. But we can't make this about نباید این revenge. کارو بکنه. Riddler is a threat to Gotham, and that's why he has to be stopped. As long as he is stopped. Of course, it won't bring poor Lucius back. I can't imagine how دخترش هم devastated she معلوم must be. بود که خیلی خیلی پدرش Lose her دوست داره. از father in اخلاق و such a violent way. رفتار و همون چند دقیقه که ازش دیدیم مشخص بود که و همون صحبتی هم که لوشس با بروس داشت راجع به که دخترش رو بیاره توی کار، معلوم بود که چقدر اونم براش مهمه دخترش. و خب دیگه خیلی پرحرفی نکنم، بچه حالم خراب شد واقعا. I still can't believe he's gone. None of this feels real. I know your dad's in a better place. Maybe. مطمئنم که I wouldn't trade places with him. He loved working for you, you know? They hardly saw him at home because of it. Mom used to complain my little brother was growing up without a dad. خب حالا دیگه واقعا باید بدون پدر زندگی کنه، بزرگ بشه. آره. He was so busy. I can remember the last time I got to hang out with him. Just father and daughter. Just thought there'd be more time. There's so many things I wanted to talk to him about. So much wisdom in that goofy head of his. I asked a lot of him. Maybe too much. ولی خب کار ما خیلی مهم بود. تو که در جریانش And نیستی. he اگه gave it all, didn't بدونستی he? به همون حق میدادی. A real company man. Well, I hope it was worth it. من میدونم که ارزشش داشت، فقط امیدوارم که تو هم بفهمی. Tiffany. I'm sorry. I know I shouldn't blame you. Hey, it's okay. It's okay. Just let it out. I'm just trying to wrap my head around it all. I saw his remains, Bruce. Oh. There was hardly anything left. چه جوری اون جعبه اونطور منفجر شد که این بلا رو سر لوشس آورد و 14 نفر دیگر هم نوشته بود مجروح کرده. It doesn't quite add up. Please tell me. For my own sanity.
بچه باید بگیم چاره ای نیست. آخه عذاب وجدانش خیلی آزارش I will بده. tell you soon, just not here. What do you mean? Why not? It's not the right time. Odd, Bruce. What are you mixed up in? شاید هم بهتر بود نمیگفت. نه فکر کنم هم که بهش بگیم بهتره. Just tell me one thing. That چیو؟ weird disc. Was that what killed him? Did you put my father's life at risk for that? I'm begging you. Just tell me that one thing. I need to know. بچه همونش که گفتم صداقت بهتر سیاست. امیدوارم که اشتباه نکرده باشی. I really did. I had no idea Lucius could get hurt. Please forgive me. Forgive you? I hope you can forgive yourself. Whatever you got my father into, I will find out. And I will shout it to the world. ایواش. یعنی دیگه اساسی میتونم بگم که از این بدتر دیگه واقعا نمیشد. بچه شاید هم واقعا نباید بهش میگفتم. امیدوارم که تصمیم اشتباهی نگرفته باشم. For that, we can all be grateful. آخه تو اینجا چی کار میکن؟ You knew my father. Well, no. John, can I talk to you a sec? حالا چرا این دفعه رفتی سراغ اون بعد این همه وقت؟ Bump into you. Why don't we catch up over here? Yeah, I'd love that. We have so much to catch up on. Enjoy the rest of your day. Look, I know it's a closed casket, but I can see by the jeans. Your friend was a looker, huh? Why are you here, John? I told you I'd see you again. You and me, we're two threads in the same stitch. Look, I got you a little something, just to mark the occasion. این چیه؟ چی نوشته؟ نوشته ساری؟ نوشته چی؟ نوشته اگه مریضی عضو میخوام دستش روشه نمیتونم بخونم. من میخواستم بگیرم. نه بابا من میخواستم بگیرم. من رفتم اینو بخونم. بازی فرضو بر از این گذاشت که من نمیخوام بگیرمش. حالا بگو چی میخوای؟ It hasn't been easy for me out here, you know? برای هیچ کس آسون نیست توی این دنیای خشن ولی It's the freedom that gets to you. There's so damn much you hardly know what to do with it. It's not like Arkham. Sometimes I miss those padded walls. You knew where the lines were drawn. Which ones not to cross. تو که فرار نکردی کردی؟ Oh my God, did you escape? نه بابا اون دوتا به همون گفتن مرخص شده. Dr. Leland signed the papers herself. She always had a soft spot for me. If everyone could please take their seats, we will begin. Would you just sit down? Today we gather to honor the memory of Lucius Fox. He was a friend, a father, واقعا بچه هستم ناراحتم داغون شدم سر موضوع You are crashing my friend's funeral, John. You better have a good reason. Oh, I do. I need that favor you owe me. For settling the score with Zaz and, you know, getting you out of Arkham. خب دیگه مرد به قولش دیگه. امیدوارم بتونم به قولم عمل کنم. I know you're a man of your word. باش معلومه که میکنم. I'll stand by it. I knew the moment we met. Friends for life. من هم امیدوارم همینطور باشه. You see, I met some inspiring people out here. Made some new friends. Made a kind of pact. They're amazing, Bruce. That special breed who live by their own rules.
They remind me of you. Of your father. So who are they? You'll find out when you meet them. They're looking to bring someone like you into the fold. یکی مثل من بره توی گروهشون که چیکار کنه؟ You will meet them for me, won't you? Please, I've got a lot writing on this. خب همونطور که گفتم مرد به قولش. Please don't let me down. باشه بچه باید باش خوب رفتار کنیم که دشمنمون نشه. Your friends, John. Just say when and where. I was so hoping you'd say that. We are going to have so much fun. چقدر خوب ولی امیدوارم که اینطور باشه. This would work out. واقعا امیدوارم اینطور باشه. This is real. یه ذره آرومتر حرف بزن جان. I want to commemorate the moment. The guys will be so excited. Now, what filter should I use? اگه اصرار میکنی چاره ای نیست. زود باش فقط. خب خیلی جالب نشد. باشه بعد با فتوشاپ اوکیش کن خودت. البته اگه بلد باشی. I just know you're gonna hit it off with the guys. I should warn you though. I've got an enemy. Real piece of work. چی؟ Calls himself the Riddler. آخه اون چطوری دشمنه تو؟ How do you know the Riddler? Know him? ایول خوبه بچه‌ها دوتامون یه دشمن مشترک داریم. این خیلی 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 عالیه. Worst of all, he's rude. دستش درد نکنه. بی‌ادب بودن از دزد و قاتل بودن هم بدتره. They're dealing with, but wait a minute, you know him too. خب منم که البته Bruce Wayne's caliber knows everyone. I shouldn't be surprised. Not your usual crowd, though. میخوام تیکه پارش کنم. If I ever get my hands on him, I will tear. البته خب من که خودم همین الان چند دقیقه پیش با آلفرد داشتم میگفتم که نباید قضیه رو شخصی کنی. نه اون کارا نباید با ریدلر بکنی. My way, that smarmy know-it-all would never leave his hole. You mean his hole? You know where he is. Not exactly, no. Maybe I said too much. به هم اعتماد کن. I'm your friend, John. You can trust me. Trust is the mainstay of any healthy relationship. اینم باهوشه نسبتاً بچه‌ها تا چیزی که تا اینجا ازش دیدیم. حالا هنوز که تبدیل به جوکر نشده. Yeah, I really don't know much. I heard the egomaniac always made people go to him for meetings. Somewhere in the East End. Where in the East End? Honestly, that's all I know. And even that might be out of date. If you're so eager to find him, why don't you let me help you? I'll find out where he is and get back to you. اگه معنیش اینه که ریدلر رو پیدا می‌کنی با هم کار می‌کنیم. ولی خب من که از قبلا بهش قول دادم بهش کمک کنم. Just like the old days. معلومه ازت ممنونم. با هم حق ریدلر رو اساسی کف دستش بذاریم. Just meet mine later, like I asked. درسته. Look, I think I outstayed my welcome here. I'm just gonna slip away. درسته. Excuse me. Sorry. It's been so nice catching up, Bruce. I miss this trust between us. بهش اعتماد میکنم بچه. الان خودش هم مخصوصا راجع به اعتماد گفت. بهش اعتماد میکنم که برگرد. امیدوارم اشتباه نکنم بچه. بازی واقعا تصمیمای نسبتا سختی توی خودش داره. Intriguing fellow. Certainly not one for decorum. آره این که قطعا هست آلفرد جان. I don't think that camera flash went unnoticed. Whatever you say about John, he gave me a lead on Riddler's location. امیدوارم سریعتر بتونیم دستمون رو به ریدلر برسونیم. Tell him to drag up GCPD records on Gotham's East End. And tell him we're on Riddler's trail. پس بریم با گوردون دنبال اون سرنخی که جان بهمون داد ببینیم چی میتونیم پیدا کنیم. ولی خب الان دیگه نه. هفته بعدی رفقای عزیزم
دوستان خودم دمتون گرم که این پارت اول کنار من تماشا کردید. خیلی عالی بود. دارم ثانی شماره میکنم ببینم در ادامه چی میشه. و خب واقعا سر مرگ لوشس در و داغون شدم. بچه شما هم قدر دوستان نزدیکانتون اینا رو بدونید. سابسکرایب کنید، لایک کنید، زنگوله رو بزنید، کامنت بدید. خیلی مهمه. سریع میخوایم بریم بالا. تا هفته بعد. بای.